یکی از رؤیاهای همیشگی ما آدما این بوده که از روی زمین بپریم هوا، بریم واسه خودمون. هممون این خوابو دیدیم که داریم پرواز میکنیم. میشه ما مثلا از روی زمین یهو اینجوری خیز بگیریم، بپریم بالا، بریم یهو از جو زمین بیرون؟ امکانش هست. الان بهتون میگم چطوری. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. میخوایم راجع به این صحبت کنیم که ما با چه سرعتی از روی زمین، ایشون تقریبا معلومه زمینه دیگه، با آبی بودنش و خشکیاش و اینا دیگه به بزرگی خودتون ببخشید، چجوری میتونیم از روی کره زمین که مادر ماست بپریم بریم توی فضا؟ آها، این چیه اینجا؟ یه دایره سیاهه؟ یه نقطه سیاه بزرگ شده است؟ نه. یه کانوای سیاهی که قراره یه گربه بیاد باش بزنه؟ نه. آخر ویدیو بهتون میگم، صبر کنید. سورپرایز داریم. حتما اونایی که فوتبال دوست دارن کریستیانو رونالدو رو دیدن دیگه، چطوری از روی زمین خیز میگیره میپره بالا، 2 متر میزنه یا رو هوا، مثلا اون برگردون معروفی که به یوونتوس زد. معلومه فوتبالی هم نه، البته فقط فوتبال اروپا ها. اینجوری برگردون رو هوا. حالا ما چقدر باید رو عضلات پاهامون و بدنمون مثل رونالدو کار کنیم که بتونیم اون 2 متر ایشون رو بکنیم 3 متر، بعدش میکنیم 4 متر، بعد دیگه از یه حدی بریم بالاتر که دیگه جاذبه زمین نتونه ما رو بکشه سمت خودش. باید برگردیم اصلا سر همون بحث جاذبه یا گرانش خودمون. شاید بدونید که گرانش ضعیف‌ترین نیروی هستیه. یعنی 2 تا جسم مثل ایشون و ایشون، چرا این کج شد؟ اینا یه جرمی دارن دیگه. مثلا این 10 کیلوه، این 5 کیلوه، این 3 تونه، اون 2 تونه. این جرمشون باعث میشه اینا جذب همدیگه بشن، به همدیگه نیروی گرانش وارد کنن. ولی تا حالا دیدین که مثلا یه جسم 2 کیلویی یه جسم 3 کیلویی بکشه سمت خودش؟ یا حتی اصلا یه خاور که مثلا 3 تن بار داره شما از بغلش که رد میشین اینجوری جذبش بشین؟ نه. ولی این نیرو وجود داره، انقدر کم و ناچیزی که اصلا شما متوجهش نمیشین. اجازه بدین با یه مثال از کودکیمون جلو بریم. اگه یه بادکنک داشته باشیم خوشگل مامانی، اینو اگه بمالیم به موهای سرمون، البته موهامون باید تمیز باشه، این دارای بار مثبت الکتریکی میشه. بعد یه چیزایی رو که بار منفی داشته باشن میتونه جذب خودش کنه. یا یه چیزی که انجام میدادیم همین بود دیگه، اینا میمالیدیم به کلمون، مثلا به کنار سقف میموند، کنار دیوار میموند، به خاطر این بود که دیوار یا سقف بار الکتریکی منفی داشت، این بار مثبت داشت. حالا این بار مگه چقدره؟ یه بار خیلی خیلی کمه در برابر برقی که توی این سیما رد میشه. اینا اون هیچی نیست. ولی نیروی الکتریکی انقدر قوی تر از نیروی گرانشه که باعث میشه این بادکنکه به جای اینکه بیاد بیفته روی زمین کنار دیوار بمونه. در نتیجه اون نیروی گرانش خیلی خیلی ضعیفه. حالا وقتی ما به یه چیزی مثل کره زمین میرسیم، اون وقت این دیگه قابل بررسی میشه. دیگه جرم زمین 1 کیلو 2 کیلو و 1 تن 2 تن نیست، یه عدد عجیب غریبیه که یادم نیست. این مقدار از جرم که خیلی زیاده باعث میشه مایی که حتی جرممون خیلی زیادم نیست روش بمونیم. یعنی وقتی میپریم بالا باز دوباره برگردیم. حتما فضانوردا رو دیدین که رفتن روی کره ماه، دیدین چجوری راه میرن؟ اینجوری میشن، به خاطر اینکه گرانش ماه از گرانش زمین کمتره دیگه. ببین اگه این مثلا زمین باشه، ماه یه همچین چیزیه، اون ورش هم بکشیم اینجوریه. این باعث میشه که وقتی فضانوردی بره روی ماه، دیگه وقتی داره راه میره دین اینجوری بشه. علاوه بر اون جرمه یه چیز دیگه هم تو اون گرانشه موثره. اصلا گرانش چیه؟ یه نیروی دیگه. هر نیروی هم یک میدانی داره. میدان یعنی چی؟ این جرمی که کره زمین باشه یه خاصیتی دور و بر خودش داره ایجاد میکنه تو این نواحی به اسم میدان گرانشی. یعنی هر جسمی که یه جرمی داشته باشه، هر چقدر کوچیک باشه، وقتی وارد این میدان گرانشی میشه جذب اینجا میشه. برای همینه که مثلا شهاب سنگایی که میگن شهاب سنگر شنیدین ممکنه تا چند وقت دیگه بیان برخورد کنه به زمین. این چجوری اتفاق میفته؟ این داره راه خودش میره، اینجوری سوتشو میزنه، بعد میاد میرسه به میدان گرانشی، میگه اینجا میدان گرانشی، برم توش. اینجوری میاد و پرت میشه سمت زمین و اون وقت حالا امیدوارم اون اتفاقا نیفته. همین خود ما هم اگه در نظر بگیریم چجوری دور زمین میچرخه، هی میگه دورت بگردم. این چجوری دوره این میگرده؟ به خاطر اینه که قفل این میدان گرانشی است دیگه. این بنده خدا میخواد راهشو بره، میخواد اینوری بره طبق قانون 1 نیوتن که میگه هر جسمی مسیر صاف خودش رو طی میکنه یا سکون خودش
رو حفظ میکنه مگر اینکه تحت تاثیر یک میدان نیرو قرار بگیره. اینجا همین اتفاق داره میفته دیگه. این بنده خدا میخواد راه خودش رو بره ولی این میدان گرانشی اجازه نمیده. در نتیجه هی میگه بابا ولم کن، بابا ولم کن، هی اینجوری همینجوری دور اینجا میچرخه. به همین ترتیب زمینم به همین دلیل دور خورشید میچرخه که خیلی بزرگتره و توی تخت جا نمیشه معلوم بکشم. و هر چیزی که یه جرمی داره این خاصیت رو دور خودش ایجاد میکنه و باعث میشه که بقیه چیزا به نسبت‌های مختلف و با توجه به جرمشون توی میدان گرانشی گیر بیفتن. آقای نیوتن وقتی سیب خورد تو کلش، اینو چرا گذاشتن روی؟ چرا مثلا سیب بالا نرفت؟ چرا همونجا نموند؟ پس یه خاصیتی زمین داره که اینو میکشه سمت خودش. همون خاصیت هم ماهو داره میکشه سمت زمین و همون خاصیت هم زمین رو میکشه سمت خورشید و همینجور به ترتیب الی آخر که نسبت مستقیم داره با جرم اینا. یعنی هرچی این جرمه بیشتر باشه این نیروه بزرگتره. نیرو رو با اف نشون داد. این جرم این سیب است. بذار با قرمز نشون بدم. کجا میرید؟ اینم جرم زمینه، با آبی نشون میدیم که همرنگ باشه. این بستگی به این داره، بستگی به اینم داره، بستگی به یه چیز دیگه هم داره. فاصله شهاب سنگی از اینجاها رد میشد خب میدان گرانشی نمیافتاد که. فاصلهش کم شده که افتاده گیر افتاده تو میدان گرانشی. این رابطش عکسه، یعنی هر چی فاصله بیشتر باشه این نیروی کمتره. فاصله که کم میشه این نیروی زیاد میشه میکشه سمت خودش. در نتیجه فاصله رو میذاریم تو مخرج کاس. فهمید که این فاصله به توان 2 ربط داره به اینا. یعنی اگه فاصله نصف بشه نیروی 4 برابر میشه به جای اینکه 2 برابر بشه. حالا اینجا ما یه ثابتی هم داریم که این بنده خدا اومد کشف کرد که اینو بهش گفت ثابت گرانش. هر چقدر این جرمه بزرگتر باشه مثل زمین مثلا مثل خورشید، میدان گرانشی بزرگتر و بزرگتر میشه. ما برای اینکه از این میدان گرانشی فرار کنیم باید به یه سرعتی از پرش برسیم. مثل رونالدو اگه بپریم خب نهایتش 2 متر میپریم. پس بنابراین باید خیلی قوی تر بشیم فلان اینا. ولی حالا واقعیتش اینه که نمیتونیم. یعنی هر چقدر هم قوی تر بشیم با زانوامون و بدنمون نمیتونیم اون نیرو رو وارد کنیم که از جو زمین فرار کنیم. شاید اگه رونالدو بره روی این شهاب سنگ با همون سرعت بپره بتونه از جاذبهش فرار کنه بره توی فضا معلق شه، ولی از روی زمین که دیگه نمیتونه. که از روی زمین اگه بخوایم بپریم طبق محاسبات 11,000 خورده کیلومتر بر ساعت باید سرعت بگیریم. اگه ما یه جت، کنکورد، هر چیزی روی زمین قرار بدیم و این وریش کنیم بخوایم با سرعت حرکت کنیم بازم از جو زمین نمیتونیم کارو چی کار باید بکنیم؟ یه چیزی درست کردم به اسم موشک. میاد زحمت اینو میکشه. چه جوری؟ این زیرش یه آتیش داره بهش میگن سیستم جرم متغیر. دیدین حتما. میخوره به زمین و هولش میده بالا، اون سرعت رو بهش میده. یه سری دنگ و فنگای دیگه هم داره. مثلا موشکی که باش رفتن رو کره ماه اول دیدن نمیشه اصلا بازم از این میدان گرانشی به این راحتی اومد بیرون. یه حرکت خلاقانه زدن. گفتن بیاد یه دور زمین بزنه با استفاده از همین میدان گرانشی شتاب پیدا کنه بره سمت ماه که اونوره البته بیاد اینجا فرود بیاد. بنابراین ما میتونیم از گرانش زمین فرار کنیم ولی باید 11,000 کیلومتر سرعت پیدا کنیم. نه تنها رونالدو بلکه فکر کنم 7 نسل بعد از رونالدو هم نتونه کنه. حالا شما اگه روی خورشید باشین این یه قسمتی از خورشیده، اینقدر بزرگه همشو نتونستیم ببینیم. اگه بخوایم از سطح خورشید فرار کنیم، حالا به فرض اینکه جزغاله نشیم اونجا، طبیعتاً چون جرمش خیلی بیشتره باید سرعت بیشتری داشته باشیم. ولی یه فاکتور دیگه هم مهمه، اندازه. هر چقدر این اندازه کوچیک‌تر باشه به نظرتون چی میشه؟ فرار ازش سخت‌تر میشه یا آسان‌تر؟ اونایی که گفتن سخت‌تر میشه دستا بالا. آفرین، یه مثبت. جرم زمین اگر جمع بشه توی یک اندازه کوچیک، یعنی اگه ما بتونیم زمین رو توی یه گیره فضایی خیلی بزرگ بذاریم و فشارش بدیم تو هم، فرار ازش از اون 11,000 کیلومتر بر ساعت هم بیشتر میشه. حالا خورشید هم جرمش خیلی زیاده هم اندازش خیلی بزرگه. حالا چی میشه؟ فرار ازش راحت‌تر میشه یا سخت‌تر میشه؟ طبق محاسبات فرار از این سخت‌تره چون جرمش خیلی بیشتر از زمینه که بتونه اندازه بزرگش اندازه زمین رو جبران کنه. فهمیدین یا دوباره توضیح بدم؟ فکر کنین همون خورشید رو لای همون گیره فضاییه بذاریم و کوچیکش کنیم. مثلا از این اندازه بکنیمش اندازه زمین. چندین برابر جرم زمین جمع بشه توی همچین اندازه‌ای. وقت فرار ازش سرعت خیلی بالاتری میخواد. حالا فکر کن باز بذاریمش لای گیره کوچیک‌ترش کنیم. همینجوری هی فرار ازش سخت‌تر و سخت‌تر میشه. تا کجا میشه یک جرم رو، کره زمین و خورشید یا یه سیاره رو، هر چیزی رو کوچیکش کرد؟ تا کجا باید پیش بریم که این دیگه کوچیک‌تر از اون نشه؟ اونجا مربوط میشه به ایشون، یعنی سیاه چال متولد میشه.
دیگه بیشتر از اون توی اون ابعاد گرم جا نمیشه. وقتی یه جسمی تبدیل به سیاه‌چاله بشه دیگه نه ما، نه رونالدو، نه موشک، هیچ چیزی نمیتونه از میدون گرانشش فرار کنه. حتی نور با اون سرعت سرسام آورش که حد طبیعته. واسه همینه که این بنده خداها اینجوری سیاه دیده میشن، چون نور رو هم حتی میکشونن توی خودشون. به موقعش راجبش صحبت میکنیم. فکر میکنین کره زمین رو چقدر باید فشرده کنیم تا سیاه‌چاله ازش در بیاد؟ مثلا اینقدر بشه؟ فکر کردین اینقدر بشه؟ اینقدر بشه؟ اینقدر؟ کل کره زمین با همه موجودات و ساختمان‌ها و رودخونه‌ها و جنگل‌ها و خشکی‌ها و دریاها و گوشته زمین و هسته زمین و هر چیزی که روش هست باید به اندازه یک خرما کوچیک بشه تا یک سیاه‌چاله گوگلی متولد بشه. منتظر ویدیوی من راجع به سیاه‌چاله‌ها باشید. فعلا